سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین. حالتون چطوره؟ الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن. اسمتون چیه؟ انا اعطیناک الکوثر. چند سالتونه؟ اذ قال یوسف لأبیه یا ابت اینی رأیت 11 کوكبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. شما چند سالگی حافظ شدی؟ قال تزرعون 7 سنین دأبا. 7 سالگی حافظ شدی؟ بله. خب چقدر طول کشیده تا حافظ شدی؟ ثم یأتی من بعد ذلك عام. الله. 1 ساله؟ ماشاءالله. صبر کن من بپرسم روزی چند ساعت وقت میذاشتی واسه حفظ؟ ما يكون من نجوى 3 الا هو رابعهم. 3 الی 4 ساعت. کی تشویقت کرد تو این رب اغفر لي ولوالدي.